بازم یه سری اسلایس خام براتون موجود کردیم با یه رنگبندی فوق‌العاده زیبا. میتونه به همین صورت پولیش بخوره برای کلکسیون و یا اگر گوهرتراش هستی و نیاز به سنگ خام داری، این اسلایس ها کارتو خیلی راحت میکنه. ضخامت اسلایس ها هم جوری در نظر گرفته شده که مناسب تراش نگین هم باشه. اینم برش دومش، همونقدر زیبا. و سنگ اصلی که قابلیت اسلایس مجدد هم داره. حالا من 2 تا اسلایس ازش برش زدم، اگر که بخواید میتونیم باز هم برش بزنیم. این چند تا اسلایس هم از یه نمونه دیگه برش خورده. باز هم ترکیب رنگش مشابه کار قبلیه. قسمت پایین سنگ بستر رو هم همراه خودش داره که برای کلکسیون کار رو خیلی جذاب‌تر میکنه. تو کامنت ها بهم بگید فرم این اسلایس ها شما رو یاد چی میندازه.